الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. در هفته گذشته درس ما سر صفت تواب الله سبحانه و تعالی بود که الله متعال که است ذات تواب است و در او باره آیات خواندیم و احادیث را خواندیم که همین صفت الله را بیان میکنه. در قسمت رسیده بودیم که انسان مسلمان میگه که چگونه با این اسم این اسم چه قسم بفهمیم. مثلا یک نامی از نامای الله هست، من این نام چه قسم بفهمم؟ اول باید آدم حقیقت توبه را بفهمه. وقتی که حقیقت توبه را فهمیدی با صفت تواب الله را خوب درک میکنی. حقیقت توبه چی است؟ علما میگن اول مخرج النجات حینما تحیط به خطیئاته. میگه که این چی است؟ انسان چی میکنه؟ مثل یک وسیله نجات است برای انسان وقتی که انسان گناه ها احاطه میکنه. بسیاری کساست وقتی که گناه ها زیاد ایره میگیره، خود انسان است، بعض اوقات انسان خود محاسبه میکنه، میبینه که من این گناه را کردم، این گناه را کردم، اینال ای خدا در هلاکت فکر میکنه والله من هلاک شدم، دیگه هیچ راه نجات وجود نداره. اما علما میگن نه، ای امو راه مخرج النجات، یعنی راه نجات است. برای کی؟ وقت برای کسی که گناهاش در چهار اطرافی را گرفته باشه، میفهمه که نه الله تواب است و الله رحیم است. بناءً من میتونم که با توبه از امی گناه ها و از امی خطاهایی که کردیم که مرا بند کرده، از این خدا چی کنم؟ نجات بدم. یعنی وسیله نجات است، راه نجات است، مخرج نجات است. برای کی؟ برای کسی که در اطرافش گناهایش را گرفته باشه. پس از این خاطر باز انسان ناامید نمیشه، نمیگه که والا من دیگه هلاک شدم. میگه نه، هلاک نشدی، ولو که تو اشتباهات زیاد کردی، دروازه توبه باز است و رحمت الله بر توی دروازه توبه را باز گذاشته. پس میتونی که تو پس مراجعه بکنی. دیگه میگه صمام الامان حینما تضغط علیه سیئاته. این میگه اما صمام چی را میگه؟ صمام در زبان عربی و تو یک آلگه که را میگه که او را برای چی میمانند؟ در وسایل برای امو کشیدن فشار زیاد. مثلا یگان وقت سر یک وسیله فشار زیاد میاد، نزدیک است که انفجار بکنه. به خاطر از اینکه انفجار نکنه یک راهی را داره که ای بازمی فشارها را بیرون میکشه، می بخار و گازی که هست ایره کلش بیرون میکشه. حال مثلا یک نفر است سر از این گناه ها بسیار فشار آورده، ات فشار آورده که دیگه وقتی که پیش خود میشینه هیچ راه نداره. ات سرش فشار میگه من خودکشی کنم، من خود تباه شدم، برباد شدم، اینی اشتباس پیش ما شد، اینی غلطی ها شد. پس اینال توبه که است مثل نمیوارست که امی فشار از چی میکنه؟ کم میکنه. او برادر، اگر تو هر قدر گناه کردی، اشتباه کردی، الله متعال میگه که قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم بنده های من خبر بدی که ای بنده های من که اینا زیادت کردن در نفسایشان، لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله ناامید نشین. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله تمام گناه ها را میبخشه. پس چرا سر خود فشار میری؟ به عوض از اینکه خود هلاک فکر کنی، به عوض که بگی من دیگه راه نجات ندارم، بلکه دروازه توبه بر تو باز است، مراجعه بکو و توبه بکو. سومین مسئله که است، میگه توبه که است تصحیح المسار حینما تضله اهواؤه. میگه وقتی که خواهشات ایره گمراه میکنه، ای توبه چی میکنه؟ اموس راهی از ایره برش چی میکنه؟ راه را برش صحیح میسازه. خواهشات سر ازی فشار آورده، آل دیگه کل راه را سر ازی گم کردن. وقتی که پس میفهمه که الله تواب است و دروازه توبه باز است، پس بر ازی راه برگشت از خطاها را نشان میده. تو میتونی که از خواسته های نفست برگردی، به راه اصلاح را پیش بگیری. چهارمی میگن که توبه که از حبل الله المتین حینما تغرقه زلاته.
میگه این رسمان محکم الله هست. وقتی که یک کسی را اموزلات ازی، اشتباهات ازی، غلطی های ازی ایره چی کرده؟ غرق کرده. این وقتی یک نفر در اشتباهات خود غرق است، اینجا بر از این انسانی که در اشتباهاتش غرق است چی است؟ رسمان محکم است که از این محکم بگیر، از این غرق این نجات پیدا میکنه. بسیاری کسا هست توسط گناه ها در بحر گناه ها غرق است. حالا اتونی را غرق کرده که هی دیگه راه نجات پیش خود درک نمیکنه. الله ما کاملا غرق هستم. اما توبه کست این همی ریسمان است که مثل که در یک نفر شما در یک حوض آببازی رفتین، آببازی میکنین، نه؟ یک دفعه فکرت نیست آببازی کردی سعی میکنی در یک جای آمدی که خودت هم نه آببازی رو یاد داری، در 20 متر 30 متر برابر شدی، حال رفت و پایین بردتن. یک وقت ما در یک جای آببازی میکردم، ما در دمکایش آببازی میکردم که 1 متر 1.5 متر آب بود، 2 متر دیگه متر مزه دادیم. یک وقت فکرم نیست که رفتیم در یک جایی که آب بسیار زیاد هست، حال نزدیک است. حال سعی کردم که وقتی که متوجه شدی که ما تو جای خطرناک آمدیم، تا بالا که فکر نبود صحیح حرکت میکردم که این فکرم شد یک دفعه رفتم در زیر آب، خود دیدم که والا غرق شدی دیگه، در نزدیک غرق است. در این پالیس سعی کردم که زینه است، زود خودم زینه رساندم، در زینه بالا شدم. خدا هر روز کس نیدم بغلش یک چی است، یک زینه در بغلش میباشه، در زینه خود رساندم، خدا بالا کردم. خب یک ذره هم تیر شده بود، خب مقصد کشیدم. این حال توبه کس انت مثل انت یک زینه است که در داخل چی باشه؟ حوض باشه، یا در جریان در یک بحر یا در یک دریا غرق هستی، یک کسی برات رسپانه میپرته که رسپان انداخت، مگه ما کم بگذیم رسپان ما کم میخوایم. توبه این همونطور است برای کسی که در زلات و در اشتباهات غرق است. الله متعال برش امت یک راه را باز کرده، در عین غرق بودن اشتباهات این میتونه که چی کنه؟ توبه بکنه و پس خودش چیز کنه. و پنجمی این است که الصراط المستقیم حینما تنحرف به شهواته. حال شهوات است، انسان به طرف بیراه میکشه. شهوت نفس است، شهوت مال است، شهوت سه شهوت است. شهوت قدرت طلبی، شهوت نفس است، خواسته های نفسی هست، شهوت مال است. بعضی کسا مالی را آنقدر غرق کرده که فکر میکنه که کلامی چیز که است پول است و مال و ثروت و خانه و قصر و اینگه پاس. و بعضی کسا را شهوت چوکی بسیارات غرق کرده که حتی به درجه کفری را میکشانه. پس توبه چی است؟ الصراط المستقیم است، راه راست است برای کسانی که غرق شهوات خود شده. پس میتونه که از راه خود بکشه به در راه راست و مستقیم حرکت بکنه. حال بحث ما سرازی بود که چی کنم صفت تواب الله را بفهمیم. پس وقتی که را فهمیدیم که توبه اینی 5 خاصیت داره و این 5 خاصیت ذات تواب بر ما این 5 را باز گذاشته. خب حالات توبه چطور است؟ این هم باید بفهمیم. اولی است که این هم چند حالت است. حالت اولش است که وقت انسان مسلمان توبه میکنه چندین مرحله داره. مرحله اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم. الله متعال چون صفت تواب داره، اول اجازه توبه را برای بنده های خود چی کرده؟ داده، اجازه را داده. مثلا شما اگر در مقابل یک مخلوق اشتباه بکنین، غلطی بکنین، در دلتان است که اگر من پس پیش از او برم و از این اشتباهی که کردیم پشیمان باشم، اظهار پشیمانی بکنم، ای را میپذیره؟ آدم در دلش هم تو اصل نیست، هم تو در دلت 100 دفعه چیز میشه که نخواد قبول کنه. شاید برم خوب بیابم کنه، خوب دشنام بتن. و از این خاطر بسیاری وقتا اگر یک اشتباه کردی میخوای که خود اصلاح کنی در مقابل یک کس، ولو مادر مهربانت است، ولو پدرت است، ولو بسیار دوست خوبت است، ولی اما
اگر مثلا یک وزیر باشه یا یک شخص کلان باشه خب بیخی خطرناک است. پیش از اون میگه او پیش از اون ما برم وزیر اگر روبرو شوم که از اون روبرو شدن نمیتونم، حالا ما برم که برم شاید مرا بادیگاردای خدا بگه چپش کنین بزنین. اما خالق متعال که از چی است؟ اولین کاری که کرده اجازه توبه را داده. میفهمی که مالا گناه ما بسیار بزرگ است، اشتباه ما بسیار بزرگ است، غلطی بسیار بزرگی را کردیم، اما اجازه توبه بر تو است. الله متعال میگه یرید الله لیبین لکم و یهدیکم سنن الذین من قبلکم و یتوب علیکم. الله میخواد که بر شما بیان بکنه حقایق و شما را به مو روش هایی که دیگر راه هدایت شدن امتهای قبلی به ای شما را هدایت بکنه و یتوب علیکم و شما را چی کنه؟ توبه شما را بپذیره. والله علیم حکیم. الله علیم است و حکیم است. الله میفهمه که تو چی اشتباه کردی، ولی الله با وجود از که میفهمه شما چی اشتباه کردین با حکمت است، حکیم است. پس شاید یک در مخلوقات شاید یک نفر خوب عالم باشه اما حکمت نداشته باشه، با اساس به حکمتیش مردم اذیت کنه. اما برعکس انسان ها الله هم علیم است و هم حکیم است، از تمام جزئیات اشتباهات شما با خبر است، ولی حکمت الله تقاضا میکنه که بر شما دروازه توبه را باز بگذاره و رحمت الله تقاضا میکنه که الله تواب باشه. پس از این خاطر وقتی انسان گناه میکنه با فهمیدن آیات قرآن میفهمه که الله بر من اجازه توبه را داده و هیچ وقت الله راه را بر من بند نکرده. در حدیث شریف رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه، یک حدیث قدسی هست، عن انس رضی الله عنه، انس رضی الله عنه میگه که قال سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه من شنیدم از رسول الله صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول میگفت قال الله تعالی. این حدیث قدسی رو میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم از الله خبر میده، میگه الله متعال گفته است، الله متعال میگه گفته یا ابن آدم، ای فرزند آدم، انک ما دعوتنی و رجوتنی غفرت لك على ما كان منك ولا ابالی. ای فرزند آدم، وقت تو از ما طلب بکنی و از ما امید بکنی، غفرت لك، ما تو را می بخشم، على ما كان منك، هر قدر اشتباهاتی که از تو شده، ولا ابالی، و ما سر از او هیچ اتو کدام پروایی ندارم. یعنی ببینین الله متعال اجازه توبه را برای کی میده؟ برای تمام بنده هایی که ولو اشتباهات از اینا بسیار زیاد است. پس یا ابن آدم، باز میگه الله متعال خطاب میکنه برای کی؟ برای اولاد آدم. یعنی اینجا اولاد آدم حتی دروازه توبه را اینجا خطاب میکنه برای بنی آدم و حتی دروازه توبه را برای کی باز میگذاره؟ برای کافر، برای مشرک. یک نفر در شرک مبتلا شده، یک نفر در کفر مبتلا شده، یک نفر در نفاق مبتلا هست. یک وقت درک میکنی که والا ما با این کار خود در شرک مبتلا شدیم، با این کار خود در کفر مبتلا شدیم، با این کار خود ما در نفاق داخل شدیم، با این کار خود ما گناه کبیره را کردیم و کبایر از جمله مهلکات است، انسان هلاک میکنه. اما الله متعال به اساس صفت التواب خود و به اساس صفت رحمت خود، به اساس صفت مغفرت خود که این صفات کلش الله داره، برای بنده ها چی میگه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه الله متعال برای بنده های خود میگه که یا ابن آدم، ای فرزند آدم، لو بلغت ذنوبک عنان السماء، اگر گناه های تو تا به آسمان برسه. ببینید اینقدر گناه کرده باشی که زمین چی که حتی تا به آسمان رسیده باشه، ثم استغفرتنی غفرت لك، باز تو مغفرت بخوای باز من میبخشم. انسان کنی چقدر خالق غفور و رحیم و تواب معرفی میکنه رسول الله صلی الله علیه و سلم. انسان ها اکثرا وقتی که اسلام بسیاری کسان نمیفهمه،
شما اگر یک اشتباه کوچک کنین آنقدر راه سرتان بند میکنه که دیگه میگی خلاص من هلاک هستم دیگه، ضرورت یعنی راه توبه نیست. اما رسول الله صلی الله علیه و آله میگه که الله متعال این قسم میگه لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لك. یا ابن آدم، باز میگه ای فرزند آدم، سیکون خطاب خالق مهربان بر بنده هایش. یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، اگر به اندازه چقوری زمین، همین زمین که است، اگر گناه های تو شود، ثم لقیتنی، باز امرای ما ملاقات کردی در روز قیامت، لا تشرکو به شیئا، به شرط که کسی را به امرای ما شریک نساخته باشی، شرک ناورده باشی. از این خاطر و شرک ناورده باشی. ثم لقیتنی، باز امرای ما ملاقات بکنی، چه وقت؟ در حالی که تو شرک لا تشرکو بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرتا. متوجه هستین؟ با پوری امی زمین باز من تو را مغفرت میکنم. یعنی با امرای من ملاقات کردی در روز قیامت، با پوری زمین تو اشتباه و گناه کردی، در حال امرای من ملاقات میکنی که تو شرک به من آوردی، من به می اندازه پوری زمین بر تو مغفرت میکنم. یعنی کل گناه هایت دروازه مغفرت ما باز است. لکن یک گپ بسیار دقیق که اینجا گفته شده، ثم لا تشرک به، لقیتنی لا تشرک به شیئا، و که امرای ما شرک نبری. آل خطر بسیار بزرگی که مسلمان ها را تهدید میکنه و چی است؟ امروز که ما میبینیم شرک است که اگر یک نفر یک گناه عادی بکنه او را حساب میکنه، اما شرک بسیار بزرگ میکنه او را هیچ حساب نمیکنه. خطر اینجا هست. بعضی اوقات است انسان 5 قسم شرک میشه. شرک در ذات الله میشه، او شرک یهود کردن، نصارا کردن، و قالت الیهود عزیر ابن الله و قالت النصارا المسیح ابن الله. ما مسلمان هایی را نداریم، همین شرک ما مسلمان ها نداریم، چون ما الحمدلله نمیگیم در بین مسلمان ها که کس فرزند یا پدر یا مادر یا دختر یا ایره داشته باشه. ولی شرکی که در صفات الله هست، دی به هزارها هزار مسلمان مبتلا هست در صفات الله. پیش فالبین میره، او ادعای علم غیب میکنه و او را تایید میکنه. اینی که خطرناک است که الله میگه لا تشرکو بی شیئا. این صفت عالم الغیب الله را بر کی میته؟ بر فالبین میته. یک نفر میگه خانه تو بچه دختر میشه، من برات یک تعویض میتم که بچه تا چی شوه؟ دختر شوه. ما تعویض بتمد که بچه دختر شوه. پس این صفت الله را برازی میته، فعل خلق کردن الله را، تقدیر الله را. الله میگه که برای یکی ما بچه میتم، برای یکی دختر میتم، برای یکی اردوش میتم، برای یکی هیچ کدامش نمیتم. پس برای این نفر الله اولاد نداده. تو چطور میتونی که با اجازه خود یا با چیز خود تو اگر بگویه که من برات دعا میکنم، من برات مغفرت میخوایم، من برات چی میکنم، انشالله اگر در تقدیرت باشه الله متعال برات اولاد خوب بده، دعا میکنیم. مثل که زکریا علیه السلام گفت که پروردگار بر من یک فرزند بده. پس اینجا گفت که ابن آدم، ای فرزند آدم، لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لك. اگر گناه های تو تا به آسمان برسه و مغفرت از ما بخوای، من تو را میبخشم. یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرتا. پس اینجا این حدیث شریف امی قسمت اول معرفی میکنه که انسان هر قدر اشتباه کرده باشه، با وجود از که اشتباهاتش زیاد باشه، خالق متعال دروازه توبه را بسته نکرده، دروازه توبه باز است و انسان از صفت تواب الله استفاده کرده، پس مراجعه بکنه. دوم نقطه که در اینجا هست، اول اجازه توبه هست، دومش چی است؟
اراده پذیرش توبه. این دیگه نقطه هست که خالق متعال بر ما بیان میکنه که بر شما که گناه کردین، اشتباه کردین، اجازه هست که شما توبه بکنین. دروازهش بسته نیست. این دروازه الله مثل دروازه دیگر آور نیست که اگر یک اشتباه کوچک کردی دیگه دروازه خلاصت بسته میکنه که اگر بیری 10 دفعه تق تق هم کنیم کی است میگه فلان اوه نفر همی که کتمه جنجال کرده بود، جنگ کرده بود، واز نکنی دروازه را، برو بخیر. بس چکک خدا رایی میکنه از پشت دروازه، میگه پدر میگه که رخصت هستی. الله متعال میگه این اجازه توبه بر شما است هر وقت که میکنین. اراده پذیرش توبه، والله یرید ان یتوب علیکم. الله متعال میخواه که توبه شما را برگشت بکنه به گناه های شما، یعنی توبه شما را بپذیره. و یرید الذین یتبعون الشهوات ان تمیلوا میلا عظیما. الله میخواه که توبه شما را بپذیره و کسانی که متابعت از شهوات خود میکنن میخواه که شما را برای کج ببره. اینال اینجا فرق است بین اراده الله و فرق است بین اراده کسانی که به شهوت ها مبتلا هستند. الله میگه که من میخوایم که توبه شما را بپذیرم، اما این کسانی که متابعت از شهوات و خواسته های نفس خود میکنن دروازه توبه را سر تو بند میکنن. بر تو میگه که توبه تو پذیرفته نمیشه، اشتباهی تو پذیرفته نمیشه، گناه تو بسیار خطرناک است. حتی در حدیث شریف شما خواندین که یک نفر میگه 99 نفر کشته بود، 99 قتل کرده بود. حالی که بسیاری وقتا یک وقت ما همین حدیث در یک جای نوشته کردم، بسیار مردم ها انتقاد میکرد خب شما چی میکنین، چنان میکنین چرا؟ والله ما گفتم این حدیث شریف است دیگه. وقتی که الله متعال به رسولش خبر داده و بر ما حدیث صحیح است، ما باید به قناعت داشته باشیم. میگه یک نفر 99 نفر در بنی اسرائیل کشته بود، آمد رفت در یک دیر، یک وقت دیر داشتن، دیر میگفتن همو چیز که بودن پیروان عیسی علیه السلام دیگه. میگه این وقتی که پیش یک رفت پیش شخص چی گپ است؟ گفت ما 99 نفر کشت. اوه 99 نفر کشتی؟ اوه تو بخشیده نمیشی، برو گم شو، برو که تو دوزخی فلانی. این نفر دید گفت خب مولوی صاحب همین قسم جواب میتی، یعنی من دیگه رفتم خلاص شدم، بیای 99 نفر کشته بودم، من گردن اگه تو هم بزنم که تو هم بیغم شوی. صاحبی را ما پیش از خود تیر کرد، زد ایرام گردنش و ایرام کشت. 100 نفر شد. آمد یک کسی برش گفت که بازی پشیمان است. حالا من پشیمان هستم، پیش فلانی عالم رفتم، این عالم بسیار الفاظ زشت گفت و رکیک گفت و داوم زد، اعصابم خراب شد، دورم زدم. در 99 میخواستم توبه کنم، را شده این 100 شد، چطور کنم راه هست؟ یک کسی برش گفت که بله راه دروازه توبه الله رحمان و رحیم است، الله میبخشه، برو توبه بکن. و بالاخره میگه حرکت میکنه، برش میگه که توبه کردم کجا؟ میگه نه، وقتی که توبه کردی در بین از این قریه که گناه ها هست اینجا نباش، چرا مو رفیقای دیگه با سر کش میکنه، میگه بیا به می گناه مبتلایت میکنه، برو در فلانی قریه دیگه که اونجا مردمای صالح هستن، ان شاء الله تعالی اونجا به عبادت الله مشغول شد، الله تعالی میبخشه. یعنی ان الحسنات یذهبن السیئات. این میگه حرکت میکنه، در نیم راه که میخواد در قریه برسه، در نیم راه عجل ازی پورا میشه. میگه ملائکه رحمت و ملائکه عذاب در بین خود جنجال داره. او میگه من روحش قبض میکنم، این 100 نفر قتل کرده. ملائکه رحمت میگه که او برادر صحیح که 100 نفر قتل کرده، این مردکه در حالت توبه هست، برگشت است، کدام طرف روان است؟ شما چیزن. بالاخره میگه باز ملک دیگی می و از اینا چی میکنن و خالق متعال میگه به اساس رحمت خود می راه های چیزا چی میکنن، اما راهی که طرف مردم خوب که روان هست ایره میگه زمینه، حتی چیز میته اون ملک فیصله میکنه که اگر هر قدر که در هر جایی که اما فاصله چیزش کم بود به اون طرف دیگه الله متعال میگه بالاخره ایره میبخشه. این به خاطر چی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما شما بیان میکنه که الله التواب است و با این خاطر که الله تواب است ما و شما هیچ وقت نباید از گناه های خود به حالت غرق فکر بکنیم که دیگه قابل بخشایش نیستیم. پس الله متعال والله یرید ان یتوب علیکم، الله ارادهش است که باید توبه شما را بپذیره، اراده الله است. پس این دروازه توبه برای یک انسان باز است. سوم کاری که الله متعال کرده است تشویق به توبه هست. یعنی الله به اساس رحمت خود، به اساس مغفرت خود
بنده های خود تشویق میکنه که و رسول الله صلی الله علیه وسلم تشویق میکنه که شما توبه بکنین. شما وقت اشتباه کردین راه را سر خود بسته نکنین. برای علما میگه که علما شما از صفات رحمت الله، از صفات مغفرت الله، از صفات تواب الله مقتدیایتان در خطبه هایتان برشان تشریح بکنین تا مردم بفهمه که الله تواب است و الله رحیم است. از این خاطر عن ابی حمزه، این حدیث بسیار حدیث شیرین است و بسیار جالب است و سر انسان قدر تاثیر میکنه. من بسیار سر خودم تاثیر کرد و خوشم آمده. عن ابی حمزه انس بن مالک الانصاری، این میگه خادم رسول الله صلی الله علیه و سلم، خادم رسول الله صلی الله علیه و سلم بود رضی الله عنه. میگه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم یک بشارت، یک خوشخبری، یک حدیث بسیار زیبا، یک چیزی که در دل انسان بسیار جای میگیره. میگه که لله اشد فرحا بتوبه عبده حین یتوب الیه. میگه الله بسیار خوشحال میشه. چقدر تشویق میکنه. الله میگه بسیار خوشحال میشه. شما میخواین الله را خوشحال بسازین؟ آدمای دیندار خو الله را خوشحال ساخته. تو گناهگار میخوای که الله را خوشحال بسازین. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه الله متعال که است اشد فرحا، بسیار خوشحال میشن. اشد فرحا یعنی فرح، خوشحالیش بسیار شدید است، بسیار قوی. الله خوشحال میشه از چی؟ به توبت عبده، وقتی که یک بندش چی کنه؟ توبه بکنه. یک مثال بیان میکنه. میگه من احدکم سقط علی بعیره. در زمانهای سابق مردم وقتی که سفر میرفتن شتر میداشتن. اون بهترین وسیله ترانسپورتی عصر سابق چی بود؟ کسی بود که یک چی میداشت؟ شتر میداشت. مثل که حال یک نفر یک موتر $40,000 یک موتر کروزین داشته باشه و در بین ازی لپتاپ شان باشه، در بین ازی کامپیوتر شان باشه، در بین ازی مثلا او چیزک شان باشه، استاد که داره او گاک شان باشه، کلش در بین موترش است دیگه. وقت اضله فی ارض فلات، در یک دشت روان است، در یک دشت روان است، یک جای پایین میشه در می دشت، کدام ذره داره؟ فانفلتت منه و از پیش ازی فرار میکنه. او وقت شطورش فرار میکنه. یک وقتی که یک چند قدم گرفته که سهل میکنه که موتر نیست و علیه، و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که چی است؟ و علیها طعامه و شرابه. این سفر بسیار طویل است، در یک بین دشت یک صحرا روان است و غذاهایش و نوشابه‌هایش کلش هم در بین زمین ماندگی زده پشت چیز دیگه. کل غذاها را مانده و صاحب یخچالک شام است و آب و نوشابه و غذا و کل چیزش جام پشت سر موترش است. یک وقت سهل میکنه که نیست، گم شد. انا لله و انا الیه راجعون. دی صحرا دست پیدا شد، دی صحرا گم شد. بالاخره چی میکنه؟ میپاله نمیفهم چی میکنه. فاتا شجرتن، می پیش یک درخت، فتجر فی ظلها، قرار متخدا میپرته دمی سایه درخت دیگه. حال خلاق شدم، کل چیز از دستم رفت، نه آب نه غذا نه وسیله دیگه. حالا من مجبور دیگه این صحرای بزرگ پای پیاده برم. خدا میپرته و قد یئس من راحلته، از امی راحلش که داشت امی شطورش یا مثل تعبیر امروزی ما و شما از این موترش ناامید میشه، گم شد دیگه، خلاص رفت از پیشه. فبینما هو کذالک، میگه دمی حالت میباشه، یک وقت سهل میکنه، اذ هو بها قائمت عند سهل میکنه پیش روش ور خطا میشه. ما چقدر پالیدم نبوده قلب پیش روی بس. یک دفعه میگه ثم قال من شدت فرح، میگه از دسته که بسیار خوشحال میشه. آدم یگان دفعه که بسیار خوشحال میشه، می کلمات از پیش آدم چی میشه؟ گدوت میشه. میگه از پیش ازی گدوت میشه، آله میخواد شکرگزاری بکنه. چی میگه؟ اللهم انت عبدی و انا ربک. میگه پروردگارا تو بنده من هستی، من رب تو هستم. انا لله و انا الیه راجعون. یادس خوشحالی واسه بگه پروردگارا تو رب من هستی، من بنده ات هستم. برعکس جمله را استعمال میکنه. اخطا من شدت الفرح، میگه ای از دست بسیار خوشحالی حتی می الفاظ خدا چی میکنه؟ غلط میکنه.
به این اندازه خوشحال شده در این حالت. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که اگر یک بنده گناه میکنه و دوباره توبه میکنه، الله متعال دیگه، الله با ذات ذوالجلال است، لیس کمثله شیء، الله میگه شما تصور کنین به می اندازه خوشحال میشه. یعنی مثال انسان میته، لکن میگه خوشی نهایت درجه خوشی یک انسان در نمی حالت است که یک چیزی گم شده خدا گم کرده. الله متعال وقتی که یک بنده مؤمن و با ایمان از او غلطی میکنه، در حقیقت الله متعال یک بنده بسیار با دیانت خدا در راه چی پیدا میکنه؟ در راه گم شدن و گمراهی و غلطی. و وقتی که دوباره برگشت میکنه با توبه، الله متعال بسیار خوشحال میشه. از چی خوشحال میشه؟ از توبه ای بنده خود. پس اینجاست که الله متعال و رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکنن؟ تشویق میکنن به چی؟ برای بنده های گناهکار. قل یا عبادی الذین اسرفوا. ما و شما بسیاری وقتا میشنویم که الله دوزخ خلق کرده، عذاب قبر است، دوزخ است، ملائکه عذاب است، اینی عذابای دوزخ است. لکن در پالوی ازی وقتی که انسان اینه میخوانه، میبینه که فرصت های زیادی در مقابل ما هست که ما خود از عذاب قبر و از عذاب روز قیامت و از عذاب دوزخ و از این عذاب ها خود خلاص بکنیم. الله متعال به خاطر ازی که تشویق میکنه که حرکت کنین به طرف توبه بکنین، به رسول الله صلی الله علیه و سلم خطاب میکنه که قل ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، برو تبلیغ کن، بگو بر مردم. برای کی بگو؟ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، بگو ای بنده های ما که شما اسراف کردین. اینجا نمیگه که برو برشان بگو که او زناکارا، او شراب خورا، او بیدینا، او منافقا. نمیگه. چی میگه؟ عبادی. با وجودی که بنده گناه کرده، الله چقدر غفور و رحیم است. برو بر بنده های ما سعی کنین ما و شما. یعنی الله متعال یا عبادی، چقدر است که بنده گناه کرده، اشتباه کرده. شما برین مثلا اگر یک اشتباه در مقابل یک کسی، یک انسان کرده باشینی، برش میگه که استاد ایش شاگرد چطوره که یک 20 نامه یک دعوت میزنه، اعصابش خراب میباشه. الله متعال نمی بنده که اشتباه کرده، غلط کرده، گناه های کبیره را کرده. این خطاب برای کسایی نیست که تنها گناه صغیره کردن، حتی که کبایر کردی. چی میگه؟ قل یا عبادی ای عبادم، ای بنده های من، ای بنده های من. الله انوز میره از خود این به عزت خطاب نمیکنه، عزت دادش. وقتی که الله یک مخلوق به طرف خود نسبت میده، این منتها درجه شرف است بر از او دادن. مثل که کعبه را میگن بیت الله، خانه الله هست. الله به خانه نیاز ندارن، اما به خاطر شرف زیاد خانه کعبه را به طرف او میگه بیت الله، بیتی انطهر بیتی خانه مرا. اینی میقسم که خانه کعبه را الله متعال میگه به طرف مقبر، طرف خود رو نسبت میده. اینی میقسم الله متعال سبحان الله چی میگه؟ یا عبادی برشان میگه ای بنده های من، یعنی گناهکارا را منتها درجه عظمت رحمت خالق متعال بیان میکنه. و علیکم السلام. درجه قوت رحمت الله را که سعی کنین بنده عاصی گناهکار خدا که او را باید با الفاظ بسیار سخت بر از او استعمال شود، بر از او میگه که رسول الله صلی الله علیه و میگه برو برش بگو که ای بنده های من، ای عبادی، ای بنده های من. چقدر لفظ شیرین. انسان چقدر، یعنی واقعا ما و شما چقدر اشتباه میکنیم، گناه میکنیم، اما دل انسان نزدیک میباشه که بکفه که من خلاص هستم دیگه، تباه هستم دیگه، راه ندارم. وقتی که آیت قرآن میخونی قل یا عبادی، بنده های من، بگو برشان ای بنده های من الذین، کدام بنده های یا الله؟ الذین اسرفوا علی انفسهم. تعبیر بسیار دقیق رحیمانه. نمیگه برو بگو برای زناکارا، شرابخورا، قماربازا، بینمازا، روزخورا. نمیگه الذین اسرفوا علی انفسهم، کسایی که
زیاده روی کردن. زیاده روی کل ازی شامل چی میشه؟ زیاده روی با یک لفظ بسیار شیرین آسان که شه قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم برشان اتبون لا تقنطوا من رحمت الله. او مردم از رحمت الله ناامید نشین، ولو که امی گناه ها را کرد، ولو امی اشتباهات کرد. بگو برشان ای رسول الله صلی الله علیه و برسان برشان، تبلیغ کو، بفهمانشان لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله ناامید نشین. ان الله، بگو برشان این یقین داشته باشین، این امر متحقق است، ثابت است، واقع است. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، تمام گناه ها را میبخشه، تمام گناه ها را. خود رسوا نکو، ساتر کو سره، نصف شو بخیز به الله رجوع بکن. لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. الله مغفرت کننده است، بسیار پذیرنده توبه و رحیم است، بسیار مغفرت و مهربان است. پس این کلش است تشویق از بنده، برای بنده های گناهکار. برای چی؟ چرا؟ به خاطر تشویق میگن که الله التواب است. پنجمیش چی هست؟ چهارمیش توفیق توبه هست. الله اجازه توبه را داد، راه توبه را اراده خدا بیان کرد که برای توبه هست، تشویقتان کرد، باز توفیق هم برای توبه میده برای بنده های خود. بندهش که مخلص باشه، پروردگار من خود گناهگار هستم، من خود اشتباه کردم، من خود غلطی کردم، از پیش من خود افعال چطور کنم یا پروردگار. الله متعال توفیق میده برش که برو توبه بکن. چرا اگر توفیق الله نده کس توبه کرده نمیتونه. الله برش توفیق نصیب میکنه. وقتی که توفیق داد، از این خاطر علما میگن التواب، یک تفسیر به نام تفسیر حقی در جلد 5 صفحه 152 خود نوشته میکنه، میگه که التواب تعریف میکنه، میگه هو الموفق للتوبه بلطفه و کرمه. الله تواب است، توفیق میده بر توبه با لطف و کرم خود. الله لطف و کرم خود نصیب ما و شما بگردونه. ولولا توفیقه ما تاب مذنبا، اگر الله توفیق نده گناهکار هیچ وقت توبه نمیکنه قط و ابدا. کما لا یتوب ابلیس، میگه چرا ابلیس توبه نمیکنه؟ لعدم التوفیق. الله همین توفیق از پیشش گرفته، تکبر کرد، غرور کرد، استکبار کرد، زیاده روی کرد، الله توفیق توبه از پیش گرفته. و پنجمین کاره که الله متعال که ذات تواب است میکنه چی است؟ قبولی توبه هست. ای اعلان میکنه که علم یعلمو، آیا مردم نمیفهمن، علم ندارن، خبر ندارن ان الله هو یقبل التوبه، یقینا که الله توبه رو چی میکنه؟ قبول میکنه. یقبل التوبه، قبول میکنه توبه رو، عن عبادیه، از بنده ها. مثلا که باز عبادیه، باز بنده ها رو بدل میکنه، باز بنده هایش. و یأخذ الصدقات، و الله صدقه ها رو میگیره. و ان الله هو التواب الرحیم. این حالا اینجا علما میگه وقتی که یک صفت گفت که التواب بسیار پذیرنده توبه، باز پاش می صفت دیگر الرحیم، یعنی اتو پذیرنده توبه، برگشت کننده بر تو که بسیار مهربان است. یعنی در عین حالتی که التواب و رحیم، وقتی که دو صفت الله با هم یک جای ذکر میشه، یعنی او انوس انسان چی میسازه؟ که یعنی او ذاتی که بسیار پذیرنده توبه هست، در عین پذیرفتن توبه خود بسیار مهربان است، که به اساس مهربانی زیاد نمیکنه که گناهایی که تو مثلا زیاد کردی تو را چیز کنه، بلکه بر دروازه رحمت خدا باز مانده، میپذیره و بسیار مهربان است. از این خاطر الله متعال همه ما و شما را توفیق نصیب بکنه که و آخرین نقطهش که است، ششمیش است که ایره امداد میگه که انسان باز الله مدد میکنه، کمک میکنه که در آینده ای به می گناه مبتلا نشم، به شرطی که بنده اخلاص داشته باشه، به شرطی که بنده به الله صادقانه رجوع بکنه، باز الله ایره مدد و کمک میکنه که دوباره امی گناه و اشتباه رو نکنه. و السلام علیکم و رحمت الله.